با تشدید درگیری میان اسرائیل و حزب الله لبنان، ایالات متحده، فرانسه و متحدانشان روز چهارشنبه خواستار یک آتش‌بس فوری 21 روزه در امتداد مرز اسرائیل و لبنان شدند. این طرح ارائه شده از سوی واشنگتن و پاریس بدون ورود به جزئیات آن در جلسه اضطراری شورای امنیت سازمان ملل مطرح شده. همکارم فراد پولادی از مقابل سازمان ملل متحد در نیویورک همراه ماست. فراد، چه اطلاعاتی درباره این طرح و اینکه چگونه شد که فرانسه و آمریکا را ارائه دادن داریم؟ خب دیروز دیداری رخ داد بین ایمانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه و رئیس جمهور آمریکا. دیدار خیلی کوتاهی بودش، ولی خب دوتایشون درباره همین مسئله صحبت کردن که نیاز به یک آتش‌بسی هستش برای اینکه اون دیپلماسی بتونه کار خودش رو انجام بده. و خب رئیس جمهور آمریکا در موقع بازگشت به کاخ سفید از نیویورک پس از حضور دو روزه‌اش اینجا این صحبت‌ها رو داشت. ما بیانیه‌ای برای آتش‌بس 21 روزه در امتداد مرز اسرائیل و لبنان ارائه کردیم. توانستیم حمایت قابل توجهی از اروپا و همچنین کشورهای عربی به دست آوریم. مهم این است که جنگ گسترش پیدا نکند. خب در ادامه همین بحثم دیروز رابرت بلوم معاون نماینده آمریکا در سازمان ملل متحد در جلسه‌ای که در این خصوص مطرح شد و این طرح در اونجا به صورت کلی ارائه شد، از نقش ایران در حمایت از حزب الله لبنان اشاره کرد. Hundreds of thousands of Lebanese civilians and more than 65,000 صدها هزار غیر نظامی لبنانی و بیش از 65,000 غیر نظامی اسرائیلی در نتیجه تصمیم حزب الله در نیمه مهر ماه به زیر پا گذاشتن صلحی که عمدتاً در امتداد خط آبی پس از تصویب قطعنامه 1701 شورای امنیت سازمان ملل در سال 2006 توسط شورا برقرار بود آواره شدند. افزایش تسلیحات حزب الله که بسیاری از آنها توسط ایران تامین می‌شوند و حضور این گروه در امتداد خط آبی در سرپیچی از قطعنامه‌های 1559 و 1701 مدت‌ها منبع بی‌ثباتی بوده است. خب قطعنامه 1559 که بهش اشاره کرد، قطعنامه‌ای که در 2004 تصویب شد و خواستار خلع سلاح تمام گروه‌های نظامی از جمله حزب الله لبنان هستش، و دیگری 1701 که بهش اشاره کرد مصوبه 2006 هستش که خواستار با عقب نشینی حزب الله لبنان به ساحل شمالی رودخانه لیتانی هستش و حد فاصله رودخانه لیتانی تا مرز لبنان با اسرائیل را ارتش لبنان جایگزین بشه که هیچکدومشون تاکنون نشده. در این بین، یعنی همون در جلسه دیشب، بنی دانون سفیر اسرائیل در سازمان ملل متحد هم خواستار اقدام شدید جامعه جهانی علیه سپاه پاسداران جمهوری اسلامی و حزب الله لبنان شد. Designate Hezbollah and the Islamic Revolutionary Guard Corps as a terrorist organization. حزب الله و سپاه پاسداران انقلابی اسلامی را به عنوان یک سازمان تروریستی معرفی کنید. و در پایان سخنانم میگویم از سرزنش طرفی که از شهروندانش دفاع میکند دست بردارید. در عوض شجاعت این را پیدا کنید که یک بار هم برای همیشه متجاوز واقعی را که مسئول شعله ور کردن چرخه خشونت است نام ببرید و محکوم کنید. خب دیروز هم عباس عراقچی در جلسه شورای امنیت سازمان ملل به عنوان ناظر شرکت داشتش و بعد از اون در گفتگویی که با خبرنگارا داشتش، حزب الله لبنان گفتش قادر هستش به تنهایی تصمیم خودش رو بگیره و کاملا توانایی این رو داره که بتونه دفاع کنه از مردم لبنان، و همچنین گفتش که جمهوری اسلامی در کنار حزب الله لبنان در حمایتش ایستاده و ادامه خواهد داد. گویا پاسخی هستش یا بهتر توضیح هستش به گفته های مسئول پزشکیان که موجب انتقاداتی هم در ایران شده بود در نسبت به حمایت به حزب الله لبنان. افشار